السلام ای مردم با ننگ و عار این دیار. السلام ای نور استقلال و فیض بیشمار. با صداقت در سخن بهر وطن برخاستیم. السلام ای هم نوای و هم فضای و هم دیار. السلام علیکم مهمانان عزیز و گرامی قدر، همدیاران عزیز، حاضرین گرامی، مایه افتخار و سرفرازی است که در اساس امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در شهر و ناحیه‌های جمهوریمان دور یکم آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من برگزار گردیده ایستاده است. در صف پیش وطن خواهان این کشور تویی، عبرتی هر یک وطن خواه و وطن پرور تویی، در ره امروز و فردا خلق را باور تویی، رهنما و پیشوا و سرور دولت تویی. بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان دور یکم آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من با اشتراک هنرمندان و هوسکاران شهر پنجکند برگزار می گردد. آزمون با مقصد دریافت استعدادهای نوی ساحه صنعت، بلند برداشتن مقام و مهارت کسبی، تقویت بخشیدن به کسبیت بلند هنر اجرا کنندگی و ایجاد موسیقی نو، اینچنین تألیف اشعار بلندغایه وطن دوستانه، دریافت بهترین نمونه های آهنگ و سرودهای ترنمگری دستاوردهای زمان استقلالیت دولتی، سهم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در اعمار نوین دولتداری تاجیکان و ترغیب و تشویق عنعنه‌های ارزشمند ملی و میراث پرغناوت نیاگان برگزار می‌گردد. آزمون مذکور در شهر پنجکند طبق نقشه تصدیق گردیده رئیس کمیسیون آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من برگزار گردانیده می شود. آزمون مذکور از روی 5 نامیناسیا آهنگساز، سراینده، نوازنده، شاعر و راوی گذرانیده می شود. هر یک نامیناسیا دارای طلبات مخصوص کسبی بوده، در وقت اجرا تألیف اثری موسیقی، شعر، سرود و آهنگ به اینابت گرفته می شود. حاضرین ارجمند، حالا شما را با هیئت حکمانی دور یکم آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من آشنا می سازیم. رئیس حکمان عالم جان صالح زاده، دیرکتوری مؤسسه دولتی ارکستر دولتی سیمفونی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، اعضایان سعید یونسیان عضو اتفاق نویسندگان تاجیکستان، نماینده از بخش سعودی اتفاق نویسندگان تاجیکستان، رسولوف جمعبای کارگردان تلویزیون ولایت سوخت علوچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان، بابایف دادا راهبری انسامبل نوای پنجکند علوچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان، احراروف کامل جان استاد کالج آموزگاری شهر پنجکند، ایوبف طاهر جان دیرکتور مکتب صنعت بچگانه شهر علوچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان، ابراهیموف رستم سرمتخصص بخش فرهنگ شهر پنجکند. شعر و آهنگ و سرود من به نام ملت است، جمله ایجادم به پاس و احترام ملت است، جان من از ناتمامی پای بر غربت منه، رو به وحدت کن که آن فضل و تمام ملت است.
صدقه مادر شوم، صدقه مردانی نامآور شوم، صدقه آن مادری فرزند زاد، صدقه فرزندیان مادر شوم، صدقه فرزندیان مادر شوم. این چنین مادر تاجیک زن بود، بارود آب تهمین هم تن بود. این چنین مادر تاجیک زن بود، بارود آب تهمین هم تن بود. در تمامی جبهه های زندگی مادری تاجیک روی تن بود. در تمامی جبهه های زندگی مادری تاجیک روی تن بود. او زبانی خویش را پرورده است، از زبان بازان حمایت کرده است. او زبانی خویش را پرورده است، از زبان بازان حمایت کرده است. با نوای الله‌های مادری عصری 10 تا عصری ما آورده است. با نوای الله‌های مادری عصری 10 تا عصری ما آورده است. مادری که رودکی را زاد، ابن سینا را به دنیا داد. سعدی و حافظ جامی کمال، لذتی شیری دری را داد. سعدی و حافظ جامی کمال، لذتی شیری دری را داد. مادری تاجی قربانت منم، صدقه دستان و چشمانت منم. مادری تاجی قربانت منم، صدقه دستان و چشمانت منم. صدقه دستان شایر پروره، صدقه فرزندی آن مادر شوم. صدقه دستان شایر پروره، صدقه فرزندی آن مادر شوم. صدقه فرزندی آن مادر شوم. صدقه فرزندی آن مادر شوم.
به سبب یار تو رنجیدی چرا
مادر یگانه بدی خدای مادر یگانه بدی خدا دستی مبارکی تو خود دستی سخا مادر زمام عالم را گیر مادر زمام عالم را گیره ای از دستی بدان تمام عالم را گیر از دستی بدان تمام عالم را گیر تو دیگر به پیش بازم دمی در نمی برایی و دیگر به شیوه خود بری من نمی سرایی پسری عزیزم آمد پسری غزل نویسم پسری عزیزم آمد پسری عزیزم آمد دیگر نمی توانی که میانی پیرزن ها زیمن افتخار سازی به 1001 تمنا زی تواف کل بیتو دل من زی هم بریزد به همه جهان ستیزد پسری غزل نویسد زی تواف کل بیتو دل من زی هم بریزد به همه جهان ستیزد لایقی غزل نویسد کی کجاست مادری من مادری دلاوری من کی کجاست مادری من پسی در نمی برایی و دیگر بله جای خود بری من نمی سرایی کی کجای مادری جان پسی در نمی برایی و دیگر بله جای خود بری من نمی سرایی اوی پسری عزیزم آمد پسری عزیزم آمد پسری عزیزم آمد بهار آمد زی عمرم باز یک سالی دیگر بگذشت تمامی زندگی آهسته
بهشی نظر بگذشت و مثلی گوشتی ناخون همیشه با وطن بودم اگرچه نصفی عمری بهترینم در سفر بگذشت وطن در هر کجا آمد بسر فارم هوای تو من از آن سوی اقیانوس بشنیدم صدای تو اگرچه در میان طوفان و موجی بحرها بودم ولی آمد به گوشی من صدای رودهای تو ولی آمد به گوشی من صدای رودهای تو وقتی بازگشتن چون رسیدم بر حدودت من زی سر تا پا شدم مفتون و شیدایی نمودت من نشستم بر زمینی تو پریدم در هوای تو با آوازی درودت من با آهنگی سرودت من با آهنگی سرودت من با آوازی درودت من اگرچه بارها افتادم از یار و دیارم دور بس ایاهی مرا کردن گرچه دوستان مشهور ولی من در همه جا در همه کنج و کناری در همیشه با وطن بودم همیشه با وطن مسرور همیشه با وطن بودم همیشه با وطن مسرور
تری من تاجی سری من جان مادری من بهرو بری من نیک اختری من تاجی سری من جان مادری من ای جوهری سریشت آیاتی سرنوشت به از خوری به هیچ جان مادری من ای جوهری سریشت آیاتی سرنوشت به از خوری به هیچ جان مادری من تو نخل گلشنی چون ماه روشنی زیباترین زنی جان مادری من مهران آفرین توی عرشی برین توی فیضی زمین توی جان مادری من مهران آفرین توی عرشی برین توی فیضی زمین توی جان مادری ای مادری من تاجی سری من جان مادری من تاجی سری من وطن این تو وطن این من وطن این جمله مایانم ورا چون دیده بشناسیم ورا چون جان میدونیم ورا چون دیده بشناسیم ورا چون جان میدونیم
ایمایا شرفمند و یاباد و بلند و پست ایمایا وطن این تو وطن این من وطن این جمله مایانم وارا چون دیده بشناسیم وارا چون جان همه دانیم وارا چون دیده بشناسیم وارا چون جان همه دانیم مگردون میبرد ما را که کوهش ناربان باشد مگردون میبرد ما را که کوهش ناربان باشد وطن این تو وطن این من وطن این جمله مایانیم که هر دم چرخی تاریخ را به سوی هیچ گردانیم که هر دم چرخی تاریخ را به سوی هیچ گردانیم ورا چون دیده بشناسیم ورا چون جان همین داریم ساقی مگر از بزمی یا در زده باز کاتش به دلی شیشه و ساغر زده باز آن زلفی پریشان زده ای شانه نداند بر دفتری دلهازی چی بستر زده ای باز آن زلفی پریشان زده ای شانه نداند بر دفتری دلهازی چی بستر زده ای باز افروخته چیره زیتابی عرقیشه بر کل بیم آتشی دیگر زده ای باز
گوهری نظمی جهان تا دامن با چراغ مهو اختر زده باز بدیر زی فراغی گوهری نظمی جهان تا دامن با چراغ مهو اختر زده باز دامن با چراغ مهو اختر زده باز گلدسته تو را دیدم عشقی رفت باز آمد گلدسته تو را دیدم عمری رفت باز آمد گلدسته تو را دیدم راهی رفت باز آمد هر صبحی سعادت ها با یادی تو میخزم هر صبحی سعادت ها با یادی تو میخزم بر روی خزان دشته اشک از دیده میریزم بر روی خزان دشته اشک از دیده میریزم گلدسته تو را دیدم عشقی رفت باز آمد گلدسته تو را دیدم یاری رفت باز آمد از
دست تو را دیدم عمری رفت باز آمد یاری رفت باز آمد راهی رفت باز آمد زندگی را که گفت نامردم هر کی گفت خود تا کجا مردم زندگی مرد است و مرد میخواهد سری بالا و درد میخواهد زندگی را که گفت نامردم هر کی گفت خود تا کجا مردم زندگی مرد است و مرد میخواهد سری بالا و درد میخواهد دردی در سینه روز میپرورم غمی مردم به ناز میپرورم دردی در سینه روز میپرورم غمی مردم به ناز میپرورم دردی نازیم سرودی عالمگیر دردی لاهوتی های لاتسخی دردی نازیم سرودی عالمگیر دردی لاهوتی های لاتسخی زندگی را که گفت نامرد است هر کی گفت خود تا کجا مرد است زندگی مرد است و مرد میخواهد سری بالا و درد میخواهد دردی در سینه روز میپرورم غمی مردم به ناز میپرورم دردی در سینه روز میپرورم غمی مردم به ناز میپرورم دردی نازیم سرودی عالمگیر دردی لاهوتی های لاتسخی دردی نازیم سرودی عالمگیر دردی لاهوتی های لاتسخی دردی لاهوتی های لاتسخی دردی لاهوتی های Böyüceği Meryem hayat hame Ya diyari mehruban hayat hame Regiyam öy duruşti hayve Zeri payan pariyam hayat hame Regiyam öy duruşti rahve Zeri payan pariyam hayat hame Oyat hame, oyat hame, oyat hame, oyat hame. Oh, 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 oh. Oyat hame, oyat hame, oyat hame, oyat hame. Oh, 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 oh. به جای خون از نشاطی روی دست هنگی ما را تا میام حیات همه به جای خون از نشاطی روی دست
هنگی ما را تا میام آیت همه ای بخارا شاد باشو درزی زیری پایا پریام آیت همه ای بخارا شاد باشو درزی زیری پایا پریام آیت همه آیت همه آیت همه آیت همه آیت همه آیت همه نرگست با یک نگاهی کرده شکاری دلی من کرده شکاری دلی من
گشت شعاری دل من عاشقی گل من گشت شعاری دل من خنده لالی لبم برد قراری دل من خنده لالی لبم برد قراری دل من
رسیدی از خدا چون هدیه و انعام استقلال. دمیدی همچو صبح بخت اندر شام استقلال. خطا هرگز نسازم گر که گویم تو را هم ملت و هم نام استقلال. زگام اولین امید بخشیدی، سرورها بر دل نومید بخشیدی. وطن افتاده در دام بلا بود، ورا روزی نو اسپید بخشیدی. تمام نامیسرها میسر شد، همه انجامها آغاز و اثر شد. همه بدخواه اهریمن سرافکنده، خوشا هرمزد نیکوپی مظفر شد. درفش تاجیک در انجم زند پرپر، حیاتی تاجداران یافت زیب و فر. ایا ای شاه دوران خوش به اقبالت، جهان با توست و بر تو کرده باور. چو یک نابیغه نابیغه ها را ارج بگذاشتی، ز قهر عصرها بر عرش برداشتی. به حسن و رنگ نو آیین و سنت های ملت را جهان بشناخت تا بر مسندی والا برافراشتی. درود گویم به اهل علم و عرفان، سرود گویم به اهل ارجمندان. درودی من درودی شادمانی است، سرودی من سرودی زندگانی است. درود گویم به اعضای حکمان، بخواهم تا ابد باشند شادمان. درود گویم به اهل این نشستگاه، بخواهم بردشان اندر رزمگاه. سلام و درودی به پایان خویش را بهر هر یک شما عزیزان از صدق دل بیان می نمایم. بهر شما از درگاه خداوند متعال 365 روز فرح و شادی، 48 هفته باقرار و 12 ماه نوآبادی را تمنا دارم. اینک من می خواهم بهر شما سروده را که آن آب منبع حیات نام دارد از صدق دل زمزمه کنم. آب منبع حیات است، خرسندی و نشاط است. آب این آبادانی است، آب این زندگانی است. با بنیاد جایبارها آب راه یافت بر همه جا، با بنیاد جایبارها آب راه یافت بر همه جا. قد راه و جایها راییدن سبزه ها، زمین های نوکارم سرسبز شدند و خورم. باغ شد سراسر زیبا، شد جلوهگاه دلها. سرزمین تاجیکان باشد جنت جهان، زیرا که آب دارد آن، آبش باشد فراوان. تاجیکستان عزیز شیرین چو قند و مویز، هر نهال سبزی تو، هر رگ و هر نبزی تو. بیراید از آب تو، بیبالد از آب تو. شکرانه کنیم بر آب، بر چشمه های شاداب، بر رود و بر دریاها، بر آبهای مصفا. شکر استقلالیت گویم ما نسل جوان، چهره ها عزم شکفتن کرده اکنون غنچه‌سان. از درخش وحدت خود شادکام و شادمان، سروری که صلح آورد هست امام زمان. 100,000 بار صبرین شکر استقلال کن، با سخن با عقل و نیرو مردمان را لال کن. هر سحر آور به لبها حرف پاک عشق را، صبح را با کار و عزم نیک استقبال کن. وحدت و صلح تمام تاجیکان پاینده باد، مثل گل خندیدن پیر و جوان زیبنده باد. از خدای مهربان هر دم بخواهد این دلم، پیشوای سربلند تاجیکستان زنده باد.
شکر گویم شکر این خاک وطن، شکر گویم شکر این یار وطن، حسیات و فکر خود را مانده ام، بر چنین یاری وفادار وطن، هر قدم هایم به پیشت مانده ام، با امید روی سرخیت وطن، من امید دوستی دارم ز تو، میرم باز یاد تو دارم وطن، ای وطن سردفتر شعرم تویی، ای وطن سرصحنه شعرم تویی، من تو را چون مادر خود قدر کنم باز دوست دارم جان وطن. باری دیگر سلام، باری دیگر سلام به نوروز روز تو، باری دیگر پیام به سوز تموز تو، رعنا کی سبک خاص نمایش نمی دهد، تنها فسانه عجب و دلفروز تو، سرزمینی اشک دریا السلام، مزرعه دلهای شیدا السلام، با چکیدنهای خونی خامم آمدم ای جنگ رویا السلام. سلام میگوییم از صمیم قلب جوانی خود به کل شمایان که امروز آمدن شما نشان از آن است که شما دوستداری ساز اصیل هستید، دوست دارنده سخن والا هستید. در عرفیت میگویند و بسیاری از ادبیاتشناسان تصدیق کردند که بهترین شخص آن است که سخنی را که میشنود تصور میکند، درک مینماید. پس ما و شما امروز از خوشبختترین انسان‌ها خوشبخت‌تریم، زیرا همه آن چیزی که اجدادان ما فقط تصور میکردند امروز ما در حقیقت عملی میکنیم، میبینیم. و بار دیگر پیام درود و تمنیات بهترین من به شمایان که امروز بهادهنده ساز اصیل هستید، بهادهنده شعر والایید. همه شما که امروز آمدنتان، حضورتان بهر آن است تا سخن والای شنوید، ساز اصیل را به گوش گیرید. شعر پیشنهاد میکنم از ایجادات خاکسارانه خودم، نبض استقلال. تا به استقلال و آزادی و صاحب دولتی از جهان تاجیک جانی خسته داشت، در دل آزردهش بس آرزوهای نهانی خسته داشت. قرنها از گردشی گردون جفای و جبر دید، عمرها از کاسه دوران فقط زهری چشید. قومی در خون غوتور با تاج ننگ و قلب پاک، با همه کم ظرفیش رودکی و حضرت فردوسی و سیناکی داشت، با همه کم دستیش دیوان مولانا کی داشت. یک نگاه روشنی بر آستانی صبح استقلال داشت، آسمان و آفتاب و ماهتاب و اختر اقبال داشت. ای تو تاجیک، ای مسیری 100,000 روزهای برف دیده، ای تو تاجیک، ای نهالی نورسیده. بعد از 10 عصر از نو تاج و تخت یافتی، مهتری تو، کهتری تو کامیاب است، روزهای نیک عمرت بی حساب است. ای تو تاجیک، زیوری بر تاج دنیا، تاجیکستان، یادگاری معنی و ایجاد و استعداد اجداد. ای تو تاجیک، باز امروز جشن استقلال داری، نصرت و اقبال داری. ای تو تاجیک، ای تو تاجیک، شهد گلهای صفا بخشا به کامت باد، پیک پیروزی به نامت باد. ای تو تاجیک، خلق تاجیکم به کامت باد استقلال امروزین، خلق تاجیکم به کامت باد استقلال فرداها. ما که در آستان عشق شعر میگوییم، ما که دلداده جهان لطافت هستیم، شعر ما عالمی بهاری ما بهر شماست، عشق ما اختری خماری ما بهر شماست. هموطنان عزیز، همشهران گرامی، شعر ما، هستی ما، عشق و محبت ما، همه ایجاد و استعداد و کوشش ما بهر شما است، بهر وطن است. پس بیایید دست به دست باشیم
و به تمام جهانیان اثبات نماییم که خلق فارس نژاد آریایی، نژادی که تا امروز تاج صبر بر سر و کتاب عدل در دست از بیابان‌های امتحانات سنگین زندگی گذشته است. در گذشته ادبیات پررنگین داشت، دارد و با سهم ما و شما در آینده خواهد داشت. تشکر زیاد. ای وطن باشد بهارت بی خزان، دشمنت باشد ضعیف و ناتوان، بر سر فرزندگان صادقت سایه رحمانی باشد جاویدان. صلح و استقلال تو پاینده باد، آفتاب وحدت تابنده باد. شهد صلح دولت رحمانی را هر کی دور است از وطن جوینده باد. نخل استقلال ما گل میکند، نوبهارش بوی سنبل میکند. باغ و بستان دیار تاجیکان هر کجا آهنگ بلبل میکند. دوست میدارم تو را ای میهنم، همچو مادر همچو استاد و پدر. حفظ سازم ذره خاک تو را، همچو خاک پاک و نخل پرثمر. دوست دارم این وطن، این خاک را، مردم این سرزمین پاک را. دوست دارم چون سر بالای خود کوه او را، این یل بیباک را. جان سپارم در ره آیندهش، سر فرازم با سر هر زندهش. دل فشانم در خیابانهای او، تا که بینم طالع فرخندهش. پاستون این بنا را بیگمان، ساخت باید از چنار استخوان. چون سرای سنگ می سازم بنا، پای دیوار ورا از خشت جان. تا که هستم یک تن از بیدارهاش، دور دارم از همه آزارهاش. سیمخوار مژده های خیش را می گذارم در سر دیوارهاش. قرض دارم از وطن در هر نفس، چون مرا پرورد با چندین هوس. پس دهم با پاره های جان خیش، پاره پاره قرض خود را باز پس. هر سحر ز کوه گاوغلط، آفتاب دیه رو نمایی می کند. یاد من زمانی کودکی و دیه می رسد. مادر یگانه ام صبح پیشتر ز آفتاب و من، چشم روی سبز دیه می کشاد. می نمود این چنین خطاب، خیز ای پسر. آفتاب کوه گاوغلط را گذشت، بعد آفتاب خیستن ز خواب سخت تنبلی است. آرزوی کودکی من همیشه بود همین، کوه گاوغلط از این بلندتر شود. آفتاب دیرتر به آن رسد، مادرم مرا ز خواب دیرتر جدا کند. آرزوی کودکی خویش را 100,000 بار دیدم به خواب. یک زمان به گفت مادرم ز کوه گاوغلط، گاوی بهترین دیه سر به زیر رفته است. تا به حال کوه را اهل دیه کوه گاوغلط نام می برد. این زمان که دور مانده ام ز کوه و دیه، چون به خواب می روم مثل مادرم. پیشتر ز آفتاب چشم باز می کنم. آفتاب رمز مادری من است، بهر بیخبر نماندن از نصیب روزهای خویش فرصتی طلایی است. هر سحر ز کوه گاوغلط، آفتاب دیه رو نمایی می کند. کودکی و دیه می رسد به یاد من. تاجیکستان جهان انگشترین باشد میگینی. جهان تخت است اگر تو تخت چینی. بینازم با تو ملک نازنینی. دیارم جنتی روی زمینی. تاجیکستان جمله فرزند تو از روز ازل، بر بلندی و فراز قوه ها دل داده است. در بدخشان ناصر خسرو اگر منزل گرفت،
در حصارت مرقد میرزای ترسونزاده است. تاجیکستان هزاران بینوا را دلنوازی، هزاران درد را درمان تو سازی. تو یک سرچشمه آب حیاتی، تو یک بخشنده عمری درازی. منم داراترین آدم، وطن دارم، کمی خود را نگویم کم، وطن دارم. اگرچه کوبه ام عادیست، ولی دل مسکن شادیست. فرح خیزد مرا از غم، وطن دارم. تاجیکستانی عزیز من، تو چنان زیبا و دلربا گشته ای که قلم در وصف نقش تو عاجز میماند. بی تو و بی یاد تو نخواهم زیست، زیرا تو برایم نور چشم و قوه تنی، متحد کننده تمام تاجیکان جهانی. تو را فرزانمندی برومندت، پیشوای ملتت امام علی رحمان در تمام دنیا شهرتمند نموده است. ما مردم سربلند تاجیکستان با این مردی خیرت افتخار داریم و به خداوند شکر نموده میگوییم پروردگارا از کرامتت گردم جوان مردی را به ما عطا نمودی که با آمدنش تمام مردم را در گرد خود سرجمع نمود. به جای غم و اندوه در لبان مردم تبسم هویدا گشت. او افتخار و نصرت ارمان ملت است، فرخنده بخت و حمد و ثناخوان ملت است. ای هموطن بیا که مرادف به هم شویم، ملت وجود مهنت و جان ملت است. اولین گفتار ما باشد سلام، بعد از این آغاز می یابد کلام. السلام ای مردمی همت بلند، السلام ای دوستانی ارجمند. تاجیکستان مادری من، گذشته ای تو گذشته ای من است، آینده ای تو آینده ای من. تو هرگز شمشیر نبودی که سینه ها بیدری، بله کتاب بودی که بربرها را خرد آموختی. زهی تاجیکستانی آبادم، دولتی سرملتم و زنده باد آن جان سپردگانی که بهر حفظ ننگ و نام ملت جان سپاری ها کردند. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. یاران همه جا ولی وطن در یک جاست، هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیکن بر من مادر یکتاست، تاجیکستان یکتاست. وطن سرنوشت و قسمت هر یک انسان، مادری مشفق و مهربان است. خلق تاجیک از شمار آن ملت‌هایی است که مرز و بوم خود را دوست می‌دارد و برای هستی آن جانثاری می‌کند. شاعر شناخته تاجیک استاد لایق شیرعلی ابتدای وطن را از گهواره و شیر پاک مادر دانسته است. وطن سر می شود از گهواره، ز شیر پاک و از پستان مادر. وطن
سر می شود از آن تواره که آن را ساخته دستان مادر. در عالم چند مقدسات یگانه و تکرار نشونده موجود است که مادر وطن نیز به آن شامل می گردد. حس وطن دوستی به درجه رسیده است که خاکش را از تخت سلیمان و خارش را از لاله و ریحان خوشتر می داند. خاک وطن از تخت سلیمان خوشتر، خار وطن از لاله و ریحان خوشتر. عجب دارم که هر وقت زیبای تاجیکستان چون سخن گویند، بگویند از بلندی های کوهسارش، سخن گویند از بوم جهان، از قله های گنجدار و تاجدارش. چه ظاهر بینی سهله؟ بغیر قله ها در کشور تاجیک بلندی های بسیار است که آن را کس نمی بیند. کسی آن را تواند دید که از آدم و عالم خبردار است. فقط احساس باید کرد، فقط تن داد باید بر بلندی های روحانی، به طبع ما کلام ما، به قدر ما مقام ما، به همت های دریایی، به فطرت های دنیایی، به اقبال بلندی ما، به خلق ارجمندی ما. بله، در سرزمین ما به دیدن کوههای ما بلند است، ولی هر کس که با چشمش بلندی های غرم پخته را دید، بلندی های دنیا ناپسند است. بله، در کشور تاجیک بلندی های بسیار است، لیکن همه امروز با چشمان خود دید که قصر نور نارک چون سر افراخت، سر بسیار کوه پست گردید. بله، بهر تماشاگر بلندی های کوه ما چیزی باست، ولی بهر همه پیداست که امروز زی کل قله های سر به افلاک سر ما 100,000 بار بالاست. بله، در سرزمین ما بلندی های بسیار است، اما بلندی بلند از روح ما نیست. السلام از بهترین الفاظ ساز هر که پیش آید بگوییم السلام. تا در این ایام پرجوش و خروش سربلند باشید، قوی باشید مدام. سلام و درود بی پایان نثارتان باد حاضرین گرامی قدر. ترنم زن مادر از اشعار استاد لایق شیرعلی. اگر زن نیست عشقم در جهان نیست. جهان بی زن اگر باشد جهان نیست. در و دیوار جهان خود در و دیوار زن است. کار دنیا همه در پیروی کار زن است. گر زیر زمین یا به فلک خیمه زند، هر کجا مردی بزرگی است گرفتاری زن است. زیرا دوستان، مادر وطن است، مادر زمین است، مادر تکرار نشونده است. خیز مادر نزد مردم شاد باش، از بزرگی چون زمین آزاد باش. روی دستانی تو شد آدم بزرگ، از بزرگی تو شد عالم بزرگ. جمعی مهر دنیا دوستان به مهر مادران برابر شدن نمیتواند، چون که مادران ما صفتی بخشندگی دارند که این خاصی الله تعالی است. زمین و آسمان من توی مادر، توی مادر. جهانی بیکناری من توی مادر، توی مادر. در این دنیا که بیرحمی و بیمهری است بنیادش، یگانه مهربانی من توی مادر، توی مادر. ایا مادر، مداری من تو بودی، گلی اول بهاری من تو بودی. نخوش که چشمه شیر و سروده،
سپس سرچشمه‌دار من تو بودی. مادر چه خیلی کلمه زیبا و دلانگیز است. وقتی که مادر میگوییم پیش نظرمان شخص عزیز و مهربان، مشفق و غمخوار نمودار می شود. چطوری که بزرگان گفته‌اند مادر با یک دست گهواره و با دست دیگر دنیا را تکان می دهد. و می خواهم برایتان چند رباعیت استاد لایق شیرعلی را پیشکش نمایم. در میان کوهساران با نوای آبشاران، با سرود باد و باران، با نوای کوهساران جان عطا کردی مرا، جان عطا کردی و خود را کاستی. روز و شبها بر سر گهواره من، مادر من، مادر بیچاره من. مادر سرچشمه زندگی، گل سرخ بهار و آخرین و با ارزشترین هدیه زیبای آسمانی است. زیر یک حرف کلمه مادر معناهای خاصی هویداست. حرف می مهر، حرف او آداب، حرف دی دل، حرف عقل و حرف ر رحم می باشد. خداوند بزرگ زن را همچون معجزه آفریده است. آره، زن معجزه است که تمام مردم دنیا را تولید و پرورش نموده است. بیهوده نگفتند که زن با یک دست گهواره و با دست دیگر سیاره می جنباند. مادرم با درد خود شام و صبح گپ می زدی، زیر لب گپ می زدی، با صد دعا گپ می زدی. گریه می کردی نهان در پشت دیوار علم، با علم از مرگ خویش و اقربا گپ می زدی. کم سخن بودی ولی تا پر ببینی بختمان، بهر فرزندان پی رد بلا گپ می زدی. تازه می کردی برای خویش راه آخرت، رو به کوی آخرت با التجا گپ می زدی. نیمه جان و نیمه تن می رفتی سوی لامکان، با مکان آخرینت بی صدا گپ می زدی. در تنت خشکیده بود ذوق تپش ها، لیک باز با امید زندگی با زنده ها گپ می زدی. شیر پاکت بود پازهر همه ناسورها، باز هم از دردی بی دوا گپ می زدی. مادرم تا حال حیرانم که با لبهای خشک خود به خود گپ می زدی یا با خدا گپ می زدی. ای جمال بحر و بر خوش آمدی، ای جمال بحر و بر خوش آمدی، ای عروس گلبسر خوش آمدی. از قدمهای دلم گم میزند، گل عروس گلبسر خوش آمدی. السلام علیکم حاضرین گرامی، مهمانانی از دور و نزدیک آمده، شنوندگان و بینندگانی به دل و دیده ها نزدیک، قدومی هر یکایک شما را به آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من خیر مقدم میگیم. و چون اینجا آزمون در آزمون برنامه اختیاری بود، بنده خواستم
در موضوع بهار برایتان سخن چند گفته باشم و طبیعی است که شاعران و نویسندگان، ادیبان و بزرگان کلاسیک و معاصر فارس و تاجیک به ما اشعار زیاد باقی ماندند و بنده خواستم از اشعار استاد لایق شیرعلی برایتان مشتی از خیروار سخن چند گفته باشم. بهار بود و مجنون بیدی نوبرگ، بهار بود و مجنون بیدی نوبرگ، چو دختر کاکلش را شانه می کرد، پرستویی که جایی لانه می جست، تو گویی در دل من لانه می کرد. درختان شاخه های سبز خود را به تعظیم زمین خم کرده بودند، برای ره ز رقص نور و سایه تماشاگاه خرم کرده بودند. چه ارزان می فروشیدند گل را قدی ره بچگان درس بیزار، گل مقصود خود ناچیده از عمر به سودای گل افتاده به بازار. همه بودیم اندر کوی و برزن به کاکل گل به لبها خنده گل، همه گلچین و گلباز و گلاندام، همه ارزنده و زیبنده گل. گل افشان گرد گل می ریخت بر سر، بهار آن سال اورنگ دیگر داشت. دلم در عمر خود یک بار گم زد، دلم یک بار آهنگ دیگر داشت. دلم یک بار شوری دزد خود رفت، نمیدانم کجا رفت و چی ها کرد. فقط دانم که بار رفت و عمر مرا با لذت درد آشنا کرد. کنون بعد خزان هفت بهاره که در دل دردهایم تهنشین شد، کنون بعد پشیمانی بسیار که سهو و اشتباه دل یقین شد. کنم فریاد سوی یاری رفته، مرا ای بیگناه داری تو در یاد. من و تو عاشقان ساده بودیم، بودی تو ساده دل من ساده بنیاد. الا ای یاری نابوسیده من، بهاری سبز آغوشت کجا شد؟ گرفتم پیچت حالا دورنگ است، سیاه گوشی سری گوشت کجا شد؟ کنون با دیده پردیده خود اگر در صحفه نامم بخوانی، بدان که من همان گم کرده ای تو را گم کردم و گم شد جوانی. تشکر به دقتتان. در آن ساعت که مدهوش آدمان از باده خوابند، چراغ روز را از طاق تار شب نمی یابند، منی بیدار با اهل دیارم راز می گویم. سخن را با نگاه یعنی که بی آواز می گویم. بجای ما فقط آن لحظه من را دوست می دارم، نشان عرض مهرم را سخن را دوست می دارم. خودم را صاحب ملک کهن را دوست می دارم، وطن را
دوست می‌دارم. وطن را دوست می‌دارم. صدای مرغکان و میرسد بانگی اذان بر گوش، پر از آواز میگردد گلوی عالمی خاموش. زی خانه با دل پر جانب دروازه میتازم، به استقبال روز و روزگار تازه میتازم. رهی مهرم برد بر کارگاهم از دیگرها پیش، زی جمع روی سرخان میگذارم خونجگرها پیش. خودم را صاحب ملک کهن را دوست می‌دارم. وطن را دوست می‌دارم. وطن را دوست می‌دارم. سرود ملی آید هرگاه بر گوش می‌گیریم، دمی بالا شوی پرچمش خاموش می‌گیریم. محبت نامه خود را به آن پیوسته می نازم، به پیش پای بیداری ملت سجده می سازم. خودم را صاحب ملک کهن را دوست می دارم. وطن را دوست می دارم. وطن را دوست می دارم. ای کشوری امید و آرزوهایم تاجیکستان، به تو و یاد تو نخواهم زیست، زیرا تو برایم بهار بیخزانی، بهار شکوفانی، بهار عشق و ارمانی، برایم نور چشم و قوت جانی. هر پاره سنگت که پاره از توست برایم عزیز است. رود روانت به من راز دل میگوید و مرغکان خوشیلهانت برایم ترانه زندگی میخواند. قطره آبت برای من آب حیات است. ذره خاکت برایم عزیز و مقدس است. گرد خاکت برایم والاتر و بالاتر از سیم و زر است. پاره سنگت قیمتتر از همه قیمت بهاست. فرستم دورتر نور وطنجوی نگاهم را، ببینم مردم زحمت کشی آینده خواهم را. رهی به خوف و نخب و ایستگاه برق می سازند، دیار خیش را مشهورتر در شرق می سازند. خودم را صاحب ملک کهن را دوست می دارم. وطن را دوست می دارم. وطن را دوست می دارم. وطن آنجا که پهنای جهان در نسبتش تنگ است، کف خاکش هم از زر هست و خارش نیز گل رنگ است. چو صوت بلبلش آواز طاووسش خوش آهنگ است، همه حرف حدیثش آب چشم مهر پرننگ است. ز گمنامی فقط سنگ وطن گورم نگه دارد، همه جان کندن روز و شب من بهر این سنگ است. خودم را صاحب ملک کهن را دوست می دارم. وطن را دوست می دارم. وطن را دوست می دارم. تاجیکستان وطنی عزیز من، تو امروز آزادی، تو امروز آبادی. تو را فرزانه مرد برومندت، پیشوای معظم ملتت، امام علی رحمان شهرتیار عالم نموده است. دل می خواهد این آزادی و آبادی تو را ترنم نماید و بگوید که زنده باش ای وطن، تاجیکستان آزاد من. شکر وحدت، شکر استقلال ما.
شکر یاران بلند اقبال ما از کتاب رودکی سر می شود حرف ما و شعر ما و فال ما. حالا سخن را به رئیس حکمان علیم جان صالح زاده دیرکتوری مؤسسه دولتی ارکستر دولتی سیمفونی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان میدهیم. مرحمت. رحمتی کلام برای طاقتتون. همینقدر وقتی زیاد این آزمون رفته ایستاده است. از همه رحمتی کلام برای آنهایی که امروز تعبیر ما را شاد کردند، صنعت خودشان رو نشان دادند. ما از شما امیدوارم و کلام. اینجا بسیار جوانای میبینم و من فخر میکنم که تاجیکستان چنین آینده بزرگ دارد، چنین پتانسیل دارد و بچه‌ای که اشتراک کردن و سالشون موافقت نمیکرد به شرط آزمون خفه نشوند. اینو مخصوص ما همیشه کردیم که بیاین و دانیم که ما چنین یاشا داریم که آینده به صنعت تاجیکا در تمام دنیا معرفی میکنن. سلامت باشید. برای همه اشتراکچی‌ها یک کفکوبی. لیکن خیلی که ما گفتیم آزمون است و ما بسیار میخواهیم که اون نفرانی که غالب شدند در دور یکم با سری بلند در دور دوم اشتراک کنند و شهر بزرگی پنجکند فرهنگی کهنی پنجکند رو سزاوار معرفی نمایند. بنابراین مقصد اساسی ما همین بود و باز یک چیز گویم که هیئت حکمان حاضر اون چیزی که من اعلان میکنم یک دلانه قبول کردگی. مابین آهنگسازان ایناموف улуғбек، قادیرов امید، امانقулов خسرو نوازش‌ها خوب بودند، لیکن از نگاه پروفسیونالی و از جهت طلبات شرط‌های آزمون امانقulov خسرو با پیک بهار خود غالب همین نامیناسیه است. تحفه‌شان اسم اینا با انکون دور نروید. ما با خلاصه آمدیم که امانقulov خسرو شهر پنجرکند را در دور دوم در دوره ولایتی همچون سراینده ژانر استراد هم پیشنهاد میکند. با شما بردباری آمده کار و بسیار میخواهیم که به قله‌های بلند صنعت رسید. سلامت باشید. غالب نامیناسیه سراینده سرودهای عنعنوی منورов عمرجان. تبریک. و بسیار یک نامیناسی که از صنعت کسبی شهادت میدهد و من بسیار خرسند هستم که از چنین ژانر بسیار دشوار از شش مقام هم که ماندنی ندارد و ژانر سراینده اکادمی بسیار کمچین است در خود جمهوری ما چنین آوازها رو پیدا کردن، لیکن خوشبختانه در شهر پنجکند چنین سراینده هست و من بسیار فخر میکنم که چنین سراینده دلیر اسمت الله می باشد. مسئله نوازنده بایم یگان خیل ما و این نداشتیم بحث نداشتیم. سبحانوف محمد جان مسئله شاعر اینجا هم یک دلانه اشنظرов عبدالملک بابک سوغدی مرحمت بسانه. تبریک. امیدواریم که در ولایت هم جای نمایان رو اشغال میکنید و نه تنها در ولایت بلکه در جمهوری. سلامت باشید. نامیناسیه روی در اینجا هم یک دلانه هیئت حکمان
якдилона номзади сафар ва муштариро дастгирӣ намуданд. Марҳамат. инҷа як масъалаи дигар, инҷа пешниҳодо ҳаст аз тарафи ҳакамон. ин пешниҳод аст. ман фикр мекунам мақомот боз ба ин чиз ба ваи жюри ба ҳакамон мумкин фикри худашро вай мекунад. ҳамин ду барандае ки имрӯз дар консерт буд, ҳамин беҳтарин барандаҳо буданд. чӣ фикр доред шумо? номзадии ҳар ду барандаро ҳам дар ваи номинатсияи ровӣ пешниҳод кунем ва бигзор аз шаҳри Панҷакент дар номинатсияи ровиги 3 нафар бошанд. ба ҳамаи шумо раҳмати калон. Саломат бошед то боздид.